کتابا به شیوهی ما رو شکل میدن و کمتر چیزی میتونه مثل کتاب بر ما چنین تأثیری بذاره. کتابا ما رو با خرد دیگران آشنا میکنن، به ما کمک میکنن تا جهان رو متفاوت ببینیم و درس‌های جاودان به ما میآموزن که تا مدت‌ها پس از خوندن آخرین صفحه در ذهنمون باقی میمونن. اگرچه میلیون‌ها کتاب ارزش خوندن دارن، اما برخی از اونها به عنوان آثاری واقعاً ضروری برجسته میشن. آثاری که ما رو به چالش میکشن، به ما آرامش میبخشن و دیدگاه ما رو نسبت به زندگی و جهان گشوده تر میکنن. در اینجا 7 کتابی رو معرفی میکنم که هر کسی باید دست کم 1 بار در طول عمر خودش بخونه. قبل از اون ازتون دعوت میکنم کانال لایف آف اسپریت رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم مطلع بشید. اما 7 کتابی که هر فردی باید در طول عمرش حداقل 1 بار اونا رو بخونه. 1. کشتن مرغ مقلد اثر هارپر لی. این رمان فقط درباره جنوب آمریکا در دوره رکود بزرگ نیست، بلکه داستانی است درباره عدالت، اخلاق و معصومیت دوران کودکی. داستان که از نگاه اسکات فینچ روایت میشه به مسائلی مثل نژاد پرستی، شفقت و معنای واقعی ایستادگی بر سر حق میپردازد. چرا این کتاب اهمیت داره؟ به این دلیل که اهمیت همدلی رو به ما یاد میده، اینکه خودمون رو جای دیگران بذاریم و نشون میده که شجاعت همیشه پر سر و صدا و نمایشی نیست. گاهی شجاعت یعنی انجام دادن کار درست زمانی که همه با شما مخالفن. این کتاب به ما یادآوری میکنه که اخلاق مداری همیشه به معنی پیروز شدن نیست، بلکه به معنی عمل کردن با شرافت و درستی است. 2. رمان 1984 اثر جورج اورول. کتاب 1984 اورول در سال 1949 نوشته شد. این کتاب جهانی رو به تصویر میکشه که در اون حکومت هر فکر، کلمه و هر عملی رو کنترل میکنه. متاسفانه این اثر همچنان به طرز تکان دهنده‌ای با دنیای امروز مرتبطه. داستان شورش وینستون اسمیت علیه برادر بزرگ بیش از آن که اثری علمی تخیلی باشه درباره خطرات قدرت کنترل نشده است. چرا این کتاب اهمیت داره؟ چون درباره روش‌های نامحسوسی است که آزادی میتونه از طریق اونا از بین بره. ما رو به تأمل درباره نظارت، سانسور و تحریف حقیقت وامی داره. یعنی درباره مسائلی که به شکلی فزاینده امروزی به نظر میرسن. خوندن این کتاب به ما یادآوری میکنه که برای آزادی اندیشه ارزش قائل بشیم و نسبت به نظام‌هایی که بر ما حکومت میکنن نگاهی نقادانه داشته باشیم. 3. کیمیاگر اثر پائولو کوئیلو. کمتر رمانی در دنیا به اندازه کیمیاگر تونسته تا این حد عمیق بر خوانندگان خودش تأثیر بذاره. در ظاهر این کتاب داستان چوپانی به نام سانتیاگوست که به دنبال گنج میگرده، اما در حقیقت داستان درباره یافتن معنا، دنبال کردن افسانه شخصی و آموختن این نکته است که اغلب پاداش واقعی در خود سفر نهفته است. چرا این کتاب اهمیت داره؟ چون این کتاب با هر کسی که تا حالا از خودش پرسیده آیا در مسیر درستی در زندگی قرار دارم یا نه ارتباط برقرار میکنه. این اثر معنویت، فلسفه و داستان سرایی رو به شیوهی ساده اما عمیق در هم می‌آمیزد. این کتاب در اکثر خوانندگان حس تازه‌ای از امید و هدفمندی رو ایجاد می‌کنه. 4. غرور و تعصب اثر جین آستن. غرور و تعصب در بطن خودش فقط یک داستان عاشقانه کلاسیک نیست، بلکه کاوشی هوشمندانه در باب طبقات اجتماعی، ازدواج و شخصیت انسان است. سفر الیزابت بنت و آقای دارسی از تعصب به درک متقابل نه به خاطر جنبه عاشقانش، بلکه به دلیل هوشمندی و بینش نهفته درون جاودان است. چرا این کتاب اهمیت داره؟ چون نشون میده که چطور برداشت‌های اولیه و غرور میتونه ما رو نسبت به حقایق عمیق‌تر کور کنه. نقد اجتماعی رو ارائه میده که امروز هم به طرز شگفت‌آوری کاربرد داره. خوندن آثار آستن مانند در دست گرفتن آینه‌ای در برابر رفتار انسانه، آینه‌ای که با نگاه کردن در اون به تغییر ناپذیری رفتار بشر میخندیم. 5. انسان در جستجوی معنا اثر ویکتور فرانکل.
این کتاب که به قلم یک روانپزشک و بازمانده هولوکاست نوشته شده، خاطرات و روانشناسی رو به شیوهی در هم می‌آمیزه که هم دلخراشه و هم امیدبخش. فرانکل دوران اسارت خودش در اردوگاه‌های کار اجباری نازی‌ها رو توصیف می‌کنه و توضیح میده که اگه انسان‌ها برای رنج خودشون معنایی پیدا کنن، میتونن تقریباً هر چیزی رو تحمل کنن. چرا این کتاب اهمیت داره؟ چون یکی از شفافترین بینش‌ها رو درباره تاب‌آوری انسان ارائه میده. ما رو به چالش میکشه تا درباره آنچه به زندگی هدف میبخشد دوباره فکر کنیم. این فقط یک کتاب نیست، بلکه راهنمایی برای تحمل سختی‌ها و یافتن قدرت در جایی است که کمتر انتظارش رو دارید. 6. انسان خردمند، تاریخ مختصر بشر، اثر یووال نوح هراری. هراری ما رو به سفری فراگیر از سپیده‌دم تاریخ بشر تا دنیای مدرن میبره و توضیح میده که چطور فرهنگ، دین، سیاست و علم ما رو به اون چیزی که امروز هستیم تبدیل کرده. این کتاب فقط تاریخ نیست، بلکه کاوشی است در باب انسان بودن. چرا این کتاب اهمیت داره؟ چون به شما کمک میکنه تا خودتو نه فقط به عنوان یک فرد، بلکه به عنوان بخشی از داستان بزرگتر بشریت ببینی و پیش‌فرض‌هایی رو که درباره پول، ملت‌ها و حتی خوشبختی بدیهی میدونیم به چالش میکشه. این کتاب تو رو وادار میکنه تا در مورد شیوه کار جهان و جایگاه خودت در اون دوباره فکر کنی. 7. شازده کوچولو، اثر آنتوان دو سنت اگزوپری. در ظاهر این کتاب داستانی کودکانه درباره شازده کوچولویی است که از سیاره‌ای به سیاره دیگه سفر میکنه، ولی در باطن تأملی است در باب عشق، فقدان، دوستی و اینکه نگریستن به جهان با شگفتی کودکانه چه معنایی داره. چرا این کتاب اهمیت داره؟ چون ارزش معصومیت و تخیل رو به ما یادآوری میکنه. گرایش بزرگسالان به ارزش دادن به اعداد، منطق و ظواهر رو به چالش میکشه، در حالی که چیزی که واقعاً اهمیت داره عشق و ارتباطه. این کتابیه که وقتی در کودکی اونو میخونید میتونه یک معنا داشته باشه و زمانی که در بزرگسالی به سراغش میرید میتونه معنایی کاملاً متفاوت داشته باشه. این 7 کتاب فقط داستان یا درس‌هایی روی کاغذ نیستن، اونا همراهان زندگی هستن. هر یک از این کتاب‌ها آینه‌ای در برابر هستی انسان میگیره و چیزی حیاتی رو در اون بازتاب میده. عدالت، آزادی، عشق، تاب‌آوری، بینش و تخیل. سپاسگزارم که تماشا کردید.